سلام و درود. امیدوارم که حال یکایک شما عزیزان خوب باشه. توی این جلسه میخوام یکم با هم دیگه صحبت کنیم، یه سری مسیر رو برای آینده براتون ترسیم کنیم در مورد کسب درآمد از این کارها، که چطوری میتونید درآمد دلاری داشته باشید. شما حالا انیمیشن سازی رو یاد دارید، آموزش میبینید، ساخت موشن گرافیک رو دارید آموزش میبینید و حتی ادیت ویدیو رو دارید آموزش میبینید. حالا ادیت ویدیو فعلا با افتر افکت شروع کردیم و موشن گرافیک هم که با همون افتر افکته و بقیه ارزارم هم که اضافه میشه. فقط اینا بستگی به حمایت شما داره که چقدر قدرتمند حمایت کنید. مثلا ما یک کانال انگلیسی زبان که زدیم کنار کانال فارسی زبان، شاید کانال انگلیسی زبان 1 سال بعد از کانال فارسی زبان راه افتاده، ولی بازدیدهای کانال انگلیسی زبان الان خیلی بیشتره. من انتظارم اینه که حمایت بیشتری کنم بچه‌هایی که توی کانال فارسی ما، یعنی همین گرافیک تور هستن، که اینجوری بتونیم ما محتوای قدرتمندتری ضبط کنیم، یه جوری باشه که ارزش ادامه دادن رو برای ما داشته باشه. ما به عشق شما داریم ویدیو ضبط میکنیم و واقعا کانال درآمد خاصی نداره و بیشتر ما داریم به قول معروف الان درجا میزنیم. من الان درآمد اصلی من بیشتر برای کار فریلنسریه که انجام میدم توی حوزه ساخت انیمیشن، موشن گرافیک، حالا چه توی وبسایت های ایرانی چه توی وبسایت های بین‌المللی. و اینجا یک کانالی زدم اومدم کنار شما که تجربهم رو توی این حوزه به شما انتقال بدم، شما بتونید یک کسب درآمدی داشته باشید و یک درآمدی هم قطعا خودم داشته باشم در کنارش. و حالا میخوام یه سری صحبت ها با هم دیگه داشته باشیم. برنامه‌مون از این به بعد چیه؟ من دیدم که خب شماها یک سریاتون برای من نمونه کار فرستاده بودید از کارهایی که انجام داده بودید تا الان و فوق‌العاده بود به نظر من. تا الان طبق چیزایی که یاد گرفتین، حالا چه از بنده چه از دوستان دیگه‌ای که دارن تو این حوزه آموزش میدن، فوق‌العاده بودین همتون. چیزایی که برای من فرستادید، حالا بعضی جاها بعضیا مشکل داشتن که مشکلات جزئی بود، ولی در نهایت عالی بود کارا. تکنیک‌های بیشتری رو قطعا یاد میدیم، آموزش‌های کاملتر و جامع‌تری میذاریم. برنامه‌ای که گذاشتیم میخوایم پیش رو داشته باشیم اینه که 2 تا پلیلیست اضافه کنیم، 2 تا پلیلیست قدرتمند اضافه کنیم که خیلی به کارتون میاد. شما اولین پلیلیست که میخوام اضافه کنم درآمد دلاریه. ما چطوری میتونیم درآمد دلاری داشته باشیم، یا ببخشید من راحت بگم درآمد داشته باشیم، بهتر از کلمه درآمد دلاری استفاده نکنم. درآمد داشته باشیم. این درآمد میتونه دلاری باشه، میتونه ریالی باشه. چه کار کنیم؟ توی چه پلتفرم‌های فعالیت کنیم؟ چطوری مثلا یک پورتفولیوی کامل داشته باشیم و کلی از این داستانا که قراره بهتون یاد بدیم که درآمد داشته باشین. ما نمیخوایم به شما رویا بفروشیم. درآمدزایی یک پروسس، یک مسیری داره که شما این مسیر رو حتما باید طی کنید و خیلی از اساتید میان به شما رویا میفروشن. من دیدم توی اینستاگرام درآمد $5000 $10000 در مورد این مسائل صحبت میکنن و میگن که طی 3 ماه 2 ماه به این چیزا میرسید. من خیلی راحت بهتون بگم کاملا این حرفا دروغه و به جرئت میتونم بهتون بگم که باعث میشه که شما سرد بشید. ببینید دوستان، درآمدزایی یک روندی داره. خب من نمیگم که شما $5000 $10000 نمیرسید، میرسید، ولی نه توی پروسه 3 ماه 6 ماه. اگر اینجوری هم باشه، خب یک نفر اگر توی این بازه به این درآمد رسیده باشه خیلی شانس آورده. در واقع بحث علمی نیست. خب یک جاهای طرف، مثلا ما توی سایت های فریلنسری بودن دوستان کار کردن، خب میانگینش اینه که شما یک درآمد ثابتی دارید و افزایش پیدا میکنه با توجه به تجربتون. خب ما بودیم یه دفعه کار کردیم پروژه $500 $400 $300 $200 همینجوری بالا پایین میچرخید پروژه ها، ولی یه دفعه این وسط یه پروژه مثلا برای یکی از عزیزان میومد $3000 $4000. خب و پروژه هم بود که میشه توی 1 هفته انجامش داد. خب این شانس یه جورایی. این کسی بود که دوستای خودمون هم هستن و بعد از اون توی تیم خودمون هستن در واقع، و بعد از اون دوباره نتونست حتی همون پروژه رو به مدت 1 سال همچین پروژه‌ای بگیره. و میخوام یه جوری باشه که شما امید واهی به خودتون ندید و واقع بین باشید، که این واقع بینی بهتون کمک میکنه و باعث میشه که درآمدتون قطعی بشه. چون میرید جلو میرید یه درآمد $50 $100 اولشه، خب یا درآمد مثلا اگه توی ایران باشیم بخوایم صحبت کنیم در مورد درآمد مثلا میبینید اول کار شروع کردید مثلا توی 1 ماه کلا 3-4 میلیون تومان بیشتر کار نکردید
و این امکان داره ناامیدتون کنه. ولی اگر این دیدگاه رو داشته باشید که شروعش به همین شکله، قطعا ناامید نمیشید و منطقی باشیم، بیایم به رویا فروش ها پشت کنیم، کسایی که دارن رویای واهی به شما میفروشن و بابت اینا کلی پکیج هم میفروشن بابت این وسایل. ما خب پلیلیست در مورد کسب و کار و کسب درآمد در موردش باهاتون صحبت کردم و قطعا راش میندازیم و خیلی امیدوارم که حمایت کنید ازش، چون من میخوام صد خودم رو روی این پلیلیست هم بذارم. یه پلیلیست دیگه که خیلی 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 کاربردیه، هوش مصنوعی. بچه‌ها توی حوزه کاری گرافیک با نرم افزاری که داریم آموزش میدیم، در کنارش هوش مصنوعی هم توی حوزه گرافیک می‌خوایم آموزش بدیم. سوالاتی پیش اومد و کامنت ها خیلی زیاده خب برای من که آقا وقتی هوش مصنوعی اومده یعنی که ما دیگه عملا این کارا رو بیهوده است یاد گرفتنش یا نه خوبه که یاد بگیریم. ببینید بذارید من روشنتون کنم. در نهایت جلوتر شاید مثلا طی 3 سال تا 5 سال آینده چیزی مشخص نیست. امکان داره قانون برای هوش مصنوعی بذارن، امکان داره هم نذارن. ما نمیتونیم در مورد 3 تا 5 سال آینده صحبت کنیم. ما در مورد الان و حال حاضر صحبت میکنیم. هوش مصنوعی هایی که تا الان اومدن هیچ کدوم جامع و کامل نیستن و اصلا قدرت این رو ندارن که برای ما یک مثلا انیمیشن کامل بسازن. خب این انیمیشن کامل ساختن خیلی مهمه. شما الان یک کاراکتر ثابت رو نمیتونید توی انیمیشنتون نگه دارید، توی هوش مصنوعی یک انیمیشن واحد رو نمیتونید بسازید. هر کس هم میگه خودتون برید تست کنید. من اینو بارها افراد مختلف گفتن و با همون افراد صحبت کردم، گفتم بیام تست کنیم و زیر بار نرفتن. نمیشه یک انیمیشن ثابت ساخت. یعنی شما کلا میبینی یه انیمیشن 6 7 ثانیه‌ای 3 ثانیه‌ای به شما تحویل میده، بعد میگیم قسمت ادامه همون 6 ثانیه رو بسازیم یه چیز دیگه کلا تحویل میده و این چیزیه که خب در حال حاضر به درد شما نمیخوره و این تازه یه قسمت ماجراست. شما مسئله دیگر رو نگاه کنید که اکانتای این هوش مصنوعی قدرتمند، کاری به الکیاش و ضعیفاش ندارم که اونا اصلا کاربردی ندارن، اونایی که قدرتمندن و تازه همین ضعفایی که بهتون میگم دارن، همونا هم اکانتاشون خیلی قیمتای بالایی دارن و هر چقدر هم که جلوتر میره داره گرونتر میشه. برید قیمت‌ها رو نگاه کنید کاملا مشخصه و خیلی هم آزمون خطا داره. مثلا تعداد جنراتور هایی که داره براتون انجام میده، خب مثلا محدودیت براتون میذاره، مثلا میگه ان تعداد جنریت دارید، بعد شما امکان داره تو این مثلا 10 تا یا 20 تا یا 100 تا جنریتی که بهتون میده خب به اون نتیجه مطلوبتون نرسید و دوباره باید اشتراکتون رو تمدید کنید یک بار دیگه. ولی این صحبت من اینجوری نیست که بگم هوش مصنوعی به درد نمیخوره. خوب دقت کنید. خب اتفاقا هوش مصنوعی بسیار کمک کننده است. ببینید هوش مصنوعی اومده که ابزار ما طراحا بشه، ابزار کسی که برنامه نویسه بشه، ابزار کسی که حالا هر کاری توی حوزه کامپیوتر انجام میده بشه. من چند وقت پیش با یک کسی که داشت کار طراحی سایت انجام میداد، مثلا داشت صحبت میکرد، میگفت که آقا مثلا یک هوش مصنوعی کد میزنه. خب کدو بزنه، کدو تحویل شما میدیم. خب مثلا کد حالا کامل، حالا میخواد فرانت اند کار کنه HTML CSS یا بک اند کار کنه، طرف مثلا بره سمت حالا هر زبان دیگه که توی بک اند است، خب یا هر تکنولوژی که توی فرانت اند یا بک اند است، اون کدو به شما تحویل بده. خب اون کدو شما میخواید چیکار کنی؟ خب اینش مهمه. این قسمت ماجراست که مهمه. به شما سایت که نمیده. خب شما باید بیاید تازه سرور رو تهیه کنید، اینا رو هر کدوم بدونید که مثلا میگم اگه برای وردپرس یا برای حالا پلتفرم شخصی، هر کدوم رو چجوری بارگذاری کنید، هر کدوم از کدها چجوری صفحه بندی کنید، تازه باگاشو ببینید. شما الان هوش مصنوعی که صحبت میکنید با چت جی پی تی همین الان یا هر هوش مصنوعی دیگه برید صحبت کنید، 50% حرفایی که بهتون میزنه غلطه. خب یعنی تا خودتون، یعنی یک هوش انسانی اینور نباشه نمیتونه کار درست انجام بده. برای حوزه گرافیک هم به همین صورت. شما یک پرامپت میدی. من توی تقریبا 1 ماه گذشته تمام هوش مصنوعی رو چک کردم. کاری به تبلیغاتشون نداشته باشید. توی تبلیغات میگه که اینجوری. من پرامپت نویسی رو رفتم 0 تا 100 یاد گرفتم و پرامپت هایی که بهشون میدیم هر چقدر قوی و قدرتمند پرامپت داریم میدیم به این هوش مصنوعی، بازم در نهایت نتیجه مطلوب رو نمیده، همش داره اشتباه میکنه. خب و میگم در نهایت میشه یک ویدیوی بی سر و ته باش ساخت، خب نه اون چیزی که مطلوبه. در نهایت میرسیم به یکم گام رو جلوتر میبریم. خب شما هوش مصنوعی الان خود یوتیوب هم که مثلا الان بابت کانال ها یک مبلغی رو میده،
خودش اعلام کرده توی قسمت داکیومنتاش، میتونید برید مطالعه کنید که ویدیویی که 0 تا 100ش همه چیزش با هوش مصنوعی من مانیتایز نمیکنم، یعنی حتی یوتیوب هم بهش درآمد نمیده. خب این رو کامل میتونه الگوریتم یوتیوب تشخیص بده که یک ویدیویی با هوش مصنوعی ساخته شده و حتی اینجا هم بهش درآمد نمیده. چرا؟ چون یوتیوب انتظار داره شما برای ویدیوتون زحمت کشیده باشید، خلاقیتی به خرج داده باشید، نه اینکه 0 تا 100ش رو واگذار کنید به هوش مصنوعی، چون اگر اینجوری باشه پلتفرم خودش میره زیر سوال. هوش مصنوعی چه کاربردی داره؟ خب حالا میخوام در مورد کاربردش صحبت کنیم. اینجوری نیست که کاربرد نداشته باشه. من اکثر کاراکترها رو میام با هوش مصنوعی بیسش و پایش رو پیاده سازی میکنم. دیگه مثل قدیم وقت نمیذارم برای طراحی کاراکتر، باش صحبت میکنم، برای من یک طراحی میکنه. هرچند وقتی میگم 5 تا 10 تا طراحی پشت سرم انجام بده، خیلی مواقع اصلا طراحی بعدی شبیه قبلیه نیست، یعنی اشتباهاتی هم میکنه. اگر میخواید واقعا نتیجه مطلوب بگیرید دوستان، حتما باید اکانت بخرید توی اکانت های هوش مصنوعی ها. ولی خب یه سری تریک ها و ترفنده هم داره که ما توی همین پلیلیست هوش مصنوعی میخوایم آموزشش بدیم و به شما برای اولین بار بگیم که هوش مصنوعی واقعا طریقه استفادهش به چه شکله. نه اینی که بعضیا میان میگن آقا بیا این کارو با 0 تا 100 با هوش مصنوعی انجام بده. آقا مثلا الان توی یوتیوب که اکثر کسایی که دارن کار انیمیشن یاد میگیرن برای یوتیوب میخوان ویدیو بذارن، یا حتی برای کسایی هم که میخواد انیمیشن تولید کنن اونا میخوان توی یوتیوب بذارنش. یعنی اگه بیاید از هوش مصنوعی استفاده کنید، کانال اون بنده خدا مانیتایز نمیشه، خودش هم نمیتونه بیاد از هوش مصنوعی. وگرنه اگر قرار بود اون بیاد از هوش مصنوعی استفاده کنه، پس انقدر سفارش زیاد ساخت انیمیشن توی سایت های فریلنسری مثل آپورک، مثل فریلنسر، پس چیه اینا؟ خب چرا خود اون اشخاص نمیرن مستقیما از هوش مصنوعی استفاده کنن، چرا میان اینجا سفارششون رو ثبت میکنن؟ یک دلیلی پس حتما پشتش هست. خب گول یه سری بازیای تبلیغاتی رو نخورید. یه سری هستن میخوان جیب شما رو خالی کنن، یعنی میان یه چیز ظاهر رو به شما نشون میدن، یه ویدیو 3 تا 5 ثانیه، چند 20 تا از این 3 تا 5 ثانیه توی حوزه‌های مختلف ساختن، میان به هم میچسبونن کنار هم دیگه، مثلا به عنوان یک تریلر، و با همین عنوان میخوان بیان و به شما پکیج بفروشن. خب و خیلی راحت شما میخرید پکیج ها رو. احتمالاً کسایی هم هستن که توی کانال من که پکیج ها رو خریدن و بعدن سرشون به سنگ خورده که آقا این پکیج اصلا فایده نداشت، من در نهایت به هیچی نرسیدم باش. ولی هوش مصنوعی کاربردهای خاص خودش رو داره، ابزار ماست و خیلی هم کمک کننده است که در کنار ما باشه، نه اینی که رقیب ما باشه. اصلا از این بابت احساس نگرانی در حال حاضر نکنید. من نمیتونم برای 5 سال آینده قولی بدم، شاید توی 5 سال آینده بخواد رقیب ما بشه، ولی در حال حاضر اینجوری نیست و شما باید توی همین بازه زمانی استفاده کنید. ما این پلیلیست هم که درست میکنیم پیش میریم جلو. اگر به جایی برسه که هوش مصنوعی بیاد برای ما انیمیشن تولید کنه، ما اونم آموزشتون میدیم، هیچی رو عقلم نمیندازیم و تا آخر مسیر باتون همراهی میکنیم. هر جایی هر نیازی هم داشته باشیم توی قسمت پلیلیست درآمد دلاری بهتون آموزش میدیم که چطوری روش‌های درآمدزایی عوض شده، درآمدزایی‌ها به چه شکل شده، اون چیزا همه رو بهتون یاد میدیم. خب چیز دیگه‌ای که بوده در مورد پلیلیست هایی که الان وجود داره اینجا بچه‌ها. خب یه سری پلیلیست اینجا داریم. توی این پلیلیست ها خب یه سریاش که اصلا دیگه خب قدیمیه، مثل این فتوشاپ، مثل الستریتور، یا این یکی افتر افکت. من 2 تا افتر افکت دارم، شما اینو بی خیال شید، اصلا کاری به این نداشته باشید، سمتش هم نرید. ما افتر افکت هایی که شما باید بدید، یکی دوره مقدماتیشه اینجا، یکی آموزش افتر افکت پیشرفته است. بچه این اینایی که اینجا براتون گذاشتم پلیلیست ها، یعنی از اینجا تا اینجا، قراره از این به بعد به این صورت کار کنم. گفتم که 2 تا هم بهش قرار اضافه شه، ولی هر کدوم از پلیلیست ها بچه‌ها بازدید بهتر ویدیوهاش بگیره، از این به بعد ویدیوی بیشتری برای اون پلیلیست درست میکنیم و اونی که کمتر بازدید میگیره خب به مراتب کمتر ویدیو براش تولید میکنیم و این نشون دهنده اینه که خب یک سری از پلیلیست ها مخاطب بیشتری داره و ما هر جا که مخاطب بیشتری باشه و عموم مردم اونجا باشن، ما احترام بیشتری قائلیم که اونجا ویدیو تولید کنیم. البته خدای نکرده جسارت نباشه که احترام کمی قائل باشیم برای کسایی که ویدیوی کمتری مثلا اونجا باشه، بازدید کمتری بخوره ویدیو، نه اینجوری نیست. ولی خب اونجایی که افراد بیشتری هستن در واقع خب ارجحیت داره قطعا، همیشه هم همینجوریه. خب دیگه در مورد ادامه ماجرا، از این به بعد تا یه مدتی توی پلیلیست موهو که اینجا باشه، موه پیشرفته، یک درمیون اینجوری میخوایم ویدیو ضبط کنیم توی چند قسمت آینده.
پاسخ به پرسش ها رو میدیم توی یه قسمت، چون کامنت ها زیاد شده واقعیتش. من دونه دونه بخوام کامنت ها رو جواب بدم شاید روزی نزدیک 150 تا 200 تا کامنت میگیرم. خب واقعیتش دونه دونه جواب دادنش خیلی سخته. پس میام اونایی که نقاط اشتراک دارن رو با هم دیگه جمع میکنم، مثلا میگم یه ویدیو میسازم 10 تاشو با هم دیگه جواب میدم. خب و یک ویدیو اینجوری میشه در توی قسمت موهو یا کام افتر افکت یا هر چیزی. یه ویدیو حرکات حیوانات، من توی موهو دارم الان صحبت میکنم، حرکات حیوانات رو میایم آموزش میدیم. خب حرکات حیوانات به چه صورت؟ بچه ببینید، ما الان حرکت انسان رو آموزش دادیم، راه رفتنش رو خیلی مرتب و تمیز هم هست، میتونید برید آموزش رو نگاه کنید. الان من برم توی قسمت دوره پیشرفته مو، ببینید اینجا اگه من بذارم، من این رو هم استوبش کنم، توی آخرین قسمت اینا واک سایکل این دوتا رو میبینید. آموزش رو گذاشتیم که چطوری به قول معروف راه رفتن رو داریم آموزش میدیم و قراره برای حیوانات مختلف هم آموزش بدیم، راه رفتن های مختلف هم آموزش بدیم. مثلا بعضی دیدید بچه آهسته آهسته راه میرن، مثلا یه گام میذارن، یه گام بعد پاشونو بلندتر میکنن میذارن، انگار یواشکی دارن راه میرن بی سر و صدا. برای حیوانات مختلف مثل اسب، مثل پلنگ یا هر چیز دیگه ای و اینا رو، مثل پرنده ها، مثل فلامینگو، مثل پرواز پرنده ها، اینا رو آموزش میدیم که بچه راه رفتن ها، این حرکات، در واقع بهتره بگم راه رفتن نگم بهتره، حرکات حیوانات مختلف، حرکات مختلف انسان خیلی مهمه. انیمیشنتون رو نرم میکنه و این نرم بودن انیمیشن یکی از نکات مهمش هست. و در نهایت اینجوری بهتون بگم که توی قسمت افتر افکت هم من به دو بخش تقسیم میکنم. بذارید من اینجا رو بیارم، یور چنل رو بیارم اینجا. خب بچه این رو بزنم. توی پلیلیست ها افتر افکت ما دو تا پلیلیست داریم، آموزش افتر افکت پیشرفته، آموزش افتر افکت مقدماتی. توی افتر افکت پیشرفته میخوام اسمش رو عوض کنم، بذارم آموزش موشن گرافیک با افتر افکت و یه قسمت دیگه پلیلیست بذارم آموزش تدوین ویدیو با افتر افکت. یعنی تدوین ویدیو هم با افتر افکت میخوام اضافه کنم، بعدن حالا با پریمیر و با داوینچی ریزالو و با کلی چیزای دیگه هم اضافه میکنیم این تدوین ویدیو و حتی موشن گرافیکی که با داوینچی هم میشه ساختش. خب چیز دیگه ای نمیمونه که زیاد وقتتون رو بگیرم، فقط ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید، کانال ما رو سابسکرایب کنید، سوالی هم دارید توی کامنت ها بپرسید، توی جلسه پرسش پاسخ حتما به همش پاسخ میدم. امیدوارم که از این قسمت لذت برده باشید. تا درود دیگر، بدرود.